خدای شکرت که امشب مثل یک نسیم آرام از روی ذهنم عبور می‌کنی و افکار سنگینم رو میبری. خدای شکرت برای لحظه‌ای که چشمهام رو میبندم و میدونم جهانم در امنیت نگاه تو خاموش میشه. خدای شکرت که هر شب مثل ورق تازه‌ای از زندگی فرصت میدی خاطرات تلخ امروز رو پشت سر بذارم. خدای شکرت برای نوری که در تاریکی شب میتابونی، نوری که مسیر آرام خوابم رو هموار میکنه. خدای شکرت که صدای قلبم رو آرام میکنی و بهش یاد میدی که از فردا نترسه. خدای شکرت برای تمام حسهای خوبی که بی هیچ دلیل خاصی توی شب در دلم جوانه میزنن. خدای شکرت که امشب اجازه میدی روحم از شلوغی روز جدا بشه و توی آغوش آرامت نفس تازه کنه. خدای شکرت برای هدیه سکوت شب، سکوتی که مثل مرهم روی زخمهای پنهانم میشینه. خدای شکرت برای لحظه‌ای که سرم رو روی بالش میذارم و حس میکنم آرامشت از آسمان تا قلبم جاریه. این شکرگزاری شبانه رو بفرست برای 4 نفر از کسانی که برات عزیزن تا بهشون انرژی مثبت هدیه کنی و با عشق و حال خوب بنویس: خدای شکرت برای آرامش امشب.